دوستا و قومای گل سلام. ما در یک اوتر دوری تاریخ زندگی مونی که ما کم سے کم باور نمی‌کردم که ما این روزا را شاهد چی باشم. یعنی ما در اوتر از حصه تاریخ انسانی در زندگی نی که تاریخ پیش چیم از ما در عنوان لمحه به لمحه انفولد میشه. یعنی ما واقعا زنده در شاهدی یک تاریخ در حال شکل گیری که است ما هسته. از این واقعاتی که در منیت بای منیت رپورت میشه و شما یک دو منیت دیگه که است که چک کنین بالکل نو واقعات میشن. این واقعا که است تاریخی است. خب لیکن قد از یک مسئله است. این قصد که مطلب تیز تبدیلی موشه و او تبدیلی رپورتینگش که در او موشه بز برای یک بلوک مردمه که است این انفرمیشن اوورلود را این قصد بمباردمنت انفرمیشن را که است اونا دایجست نمیتونه. یا دیگه زبان بگی از بس که کلو برای امزو لمحه به لمحه تبدیلی مردمه که است فوکس مونه که اونا صلاحیتی از این که مطلب بیگ پیکچر را توخ کنی آمستن که است توخ کنی که یاری در او کدام ترند در او جور میشه. بسیار کم آدما مطلب صلاحیت را مطلب در نظر از ما میتنه داشته باشه که اونا که است ترند تاریخی را که است دیای تر مو بگی که روحی تاریخ را که است از منی از دل از نا او چکار کنه که او را اینترپریت شی بیتنه اور مطلب که است درک بیتنه. خب باز امزو خاطر که است ما تازه افطار کده جایشم که است خالی افطار البتہ بسیار ساده بود و ای که مطلب آخری مای روزه است انشالله یک هفته مای روزه که است ختم میشه. ما امیدنم که مای روزهشم قد صحت و عافیت تیر شده باشه. خب بعد از افطار باز ما گفتم بلکه یک دو ترند که خد و خالش در واضح میشه امونا را ما قد از شما شیر کنم. خب ما ولو دو دناره مگم نمایش کسته مگم باز از بعد کسته مو کم درباره تفصیل شم کسته کم مطلب البته ما کوشش میکنم که مطلب شورت کسته باشه البته یک تلاش است. خب اول نه چیزی که در نظر از ما او بسیار اهم است اور کسته در انگلیسی مو گفته میتنی democratization of violence. خب مطلب کسته یعنی تشدد دیگه وایلنس خود شما خبر است جنگ و تشدد و فساد کسته. خب جنگ و تشدد و فساد کسته همیشه د دست طاقتور کسته هم بوده یا مطلب تر بگی که د انحصاری دولت‌هایی بوده و د انحصاری دولت‌های طاقت هی کسته بوده. اینی درون کسته درو ایره تبدیل بونه ایر کسته درو دموکراتایز بونه. خب این کسته بسیار اهم است. دوستا کسته ای گودن امزی شما زی انالیسیزی فوجی والا انالیسیزی جنگی شما کلو میشنوید نه که مطلب این هتیاری تر مونیایی اسلحه‌ای کار مونی کار نه مقصد از مایی که مطلب گزومیزلومی نیست. ما مطلب میخوام تاریخی ترند رو کسته بگم بس بریزی کسته درون واقعا کسته دنوان یک تول یا د عنوان یک اوزاری تاریخ ساز منیزی شده. خب ما کسته واپس طرف از این مایم بیل کسته ما دیومنه حسرم کسته نام شیر بگم بزو کسته ما و دیومنه چیز که مطلب در نظر ما بسیار اهم است و خاص طور پر دمانی مسلمانان کسته و است او یک جنریشنل چینج این پرسپشن است. یعنی منی دو مختلف نسل کسته پرسپشن ها چینج میشه و ای هم کسته بسیار اهم واقع است. خاص طور پر کم سے کم د دوری زندگی از ما کسته که ما توخ کدوم امی قسم ما چی مخوره واز کدوم ما فهمیدم خلیجی ملکا خاص طور پر منیزو کسته سعودی عرب رول چی بزیالی ازو بعد کسته ریسنت ایرز کسته مطلب پیشنه دیگو 10 سال کسته منیزو رول امارات و قطرم کسته بسیار واضح کسته بوده دیگه او کسته اینا د حساب بیلیونز اف دلارز کسته و چند دهه کسته اینا خرچ کردن که انفراسترکچر جور کنه او زیر ساختار جور کنه که او زیر ساختار کسته شما میتونین بگین که بنیاد شیعه فوبیا را دمانی زی کسته بیله یا از یک لحاظ دیگه کسته بیتن که انقلاب ایران که شده بود اور کسته کنتین کنه یک فایر وال کسته جور کنه گرد بر ایران کسته یک دیوال آتشی کسته گرد ایران کسته جور کنه و او منطقه‌ای که زیر انفلوئنس ایران است اونار کسته تمامی از لحاظ ثقافتی از لحاظ مذهبی کسته اونار تمام منیزو کسته آتش روشن کنه اونار کسته نه امن کنه تاکہ مطلب زیریزی ای انقلاب را چیزه کنه دیگه ای دهها
اینوستمنت کی او اینفراستراکچر که برای زو جور شده بود او برای پیشنه جنریشن بسیار واضح بود، لیکن مو درو پیچیم خو میگن خب ما ایر واپس تفصیل زیمایم ما میخوایم امی دو ترین را در نظر از ما از او جنگی که مطلب درو میچله دمانی خلیج از دل از اینی دو ترینز بدرش ده و مور ما میخوایم کم ده تفصیل بگم. خب واپس موری طرفی اولنا نقطه او قبض دموکراتایزیشن اف وایلنس است. خب چیز معنی میده مطلب دزی دنیا ازی برای که مو بفهمی ما مورم ده طرفی اسپیچی مارکو روبیو دیگه شما خودتون خبر هستین مارکو روبیو چیزی استیت دیپارتمنت به هر حال مو او در فبروری 14 یا 14 فبروری 2026 بیم سال او در میونیخ سکیوریتی کانسل یک بسیار حساب کنو کی پر جذبه یک تقریر کرد منیزو خب منیزو تقریر او تعریف کرد کی د مغرب یک تاریخی پهلاو دشت منیزو رولی مشنریز یعنی مبلغین مذهبیش پلگرمز شی یا اور مو د فارسی مگی زوارا و مو تر فوجیا ازنا و اکسپلوررز ازنا که اونا زیر کشتیا میماد د منی ساحلا تام شد و از منی ساحلا across the oceans اونا مرافتن across the ocean بزناز منی ساحلا تام شدن بزنا مرافتن ولی کانتیننٹس مختلف کانتیننٹس اونجی بس کلان امپایرز تیار مکد و ایتر مغرب را اونا across the globe د منی پوره گلوب ای پهلاو منه بس او ایرا میگرا کمپیریزن نه مطلب او مگی اصل بنیادی تاریخی مغرب میوده کی مشنریز شی یا مبلغین شی پلگریم شی یا زوار شی فوجیای شی اکسپلورر شی ای بنی پوری دنیا مغرب را پیلاو کرد. لیکن از بعد 1945 بعد ای دروی واپس شد، ای پروسس ریورس شد اونج بز گارد لیست کامونیست ریولوشنز یعنی انقلابای کامونیستی کی بے خدا بودن یا غیر مذهب بودن اونا انٹی کالونیل یا د خلاف کالونی اینا اپرائزنگ جور کدن و مغرب را مجبور کدن کی پس قدمی کنن و از بعد یک سلسله شیم and گلت د منی مغرب شد دیگه شما خودتون خبر هستین که منی کانادا شد، منی استرالیا شد، مابین برطانیه شد که مثلا اونا و ظلمایی که مطلب یک زمان د دوری کالونیل پیریڈ کدر اونا از نیټیو مردمایش معافی خاصتو شروع کرد. دیگه مارکو روبیو میگه کی باید مو ای گیل تو شیم مو واپس کنی و مو دوباره او جذبه خور مو زنده کنی و مو باید د شدت مقابله کنی تاکہ مو بیتنی بنے گلوبل ساؤتھ برے مارکیٹائز دوبارہ بگری یا قبضہ کنی یا مطلب چیزا کنی. بعض از بات کی امی جنگی ایران و اسرائیل و امریکا که شروع شد منیزو شما تقریری لنزی گرام را شما مینگرنن که او د مابینی چیزا د بله فاکس تی وی مابینی چیزی موگه که ونزویلا قد ایران اردوشی توتالی 31% پترولی گلوبال اویل ریزرو را اونا داره بس موگه ونزویلا خو آلریدی اگر ایران هم مو تیل شیر قبضه کنی پس مو میتنی 31% اویل ریزرو دنیا را داشته باشی که مطلب ایره که مو میتنی از دسترس چین ایره مو دور نگاه کنی و از تمام کٹگا بزو منیزو کی بود که میگفت we will make tons of money بسیار زیاد کلو اماونتی چیزا منی. بس علاوه ازی خودون چم خبر استین که واقعاتی که مطلب کلو بلی چیزا شد که یار مو گرینلند را مو میگری اول گفت مو گرینلند را مو میخری بزیاد زور فوج مو گبشیر میگری بزمو تر گبی پاناما کانالی پاناما شد که مطلب یر سپیسیز مو جوشت از وسایل مو جوشت مو اختیار شد داری که مو دوباره بگیری خود تمام از این نشانیایی که مطلب یک مگیار مو دوباره باید بوری طرفی گلوبال ساوت مارکیتایش زیر اگریسیو بگیری شیم گلتر مو باید پس بولی بور گرینلند بگیری بار پاناما کانال بگیری بور تیل ایران بگیری ونزویلا بگیری تمام از این چیزا مطلب توی یک ترین را درونی شو میداد
یک ذهنیت رکست در او نشون میداد که او ذهنیت کست میخواه کالونیزم رکست، یک کالونیزمی که در دوری بریتانیا کی شد، در دوری یک مطلب یوروپین ملکا برو بدر شد دیگه چیزار کست قبضه کرد دیگه. او مطلبی تر بود که مطلب تو برو نیتیو پاپولیشن کی در اونار کست میٹاو کنو د جایزو کست نو پاپولیشن ویرو پاپولیشن سیټلرز کست و ډایرکټلی کست بلیزو تو حکومت کنو دیگه. خودم خبرین کی ازی پالیسی کست آزرا هم بسیار شدید کست متاثر شد چرکی اوغانا کست مطلب رولینگ چیزه کست بخشی چیزه کست یای تر بگی کی مطلب طبقه طاقتوری اوغانا کست چرکی قد برطانیه کست اینا کار مکد و قد روس کست کار مکد از زیری انفلوئنسز نا ای آیدیا کست اونار انفلوئنس نه بس امی سلسلر کست اینا کست دمنه هزارستانم کست شروع من خودشم خبر استن که د دور عبدالرحمن از رو گومگه 63% پاپولیشن آزره کست میٹاو مشن و منیزی کست یک قبایلی اوغانا کست کی از دیگه جای بودن اونا کست ماین نیتیو پاپولیشن آزره کست ریپلیس منه شمار خودم خبر استن که زابل است، هلمند است، قندار است، منیزو اروزگان است، خاص طور پر آزرگو ای چهار جای رکست آزره کست بسیار زبارش کست زیاد یاد منه. خب به هر حال ما نمیخوایم که دایگریس کنم از من تاپیک کست دور برم، خالی میخواستم بگم که دیگه او یک دارک حصه دمونه تاریخ انسانی کست بودن، لیکن یک گروه طاقتور کی رولینگ کلاس است دیگه او مطلب یک ذهنیت داره که نه یار مو کست باید دوباره کست در طرفی ازو بوری. خب منی ازی کست رولی دموکراتایزیشن وایلنس رکست اصل ما میخواستم بگم، لیکن ای ضرور بود که ما یک بیکگراوند رو بریزو بگی تا که مطلب او ریلیونت شنه. خب این چی کست درون درو چیز رول دامنه خود شو درون خودشم خبر استن که دیگه آلی که وقتی اسرائیل امریکا بله ایران حمله کرد، ایران خودشم خبر استن که یک از لحاظ جغرافی مطلب قزریزه ملک نیه، لیکن وقتی که تو نسبت به امریکا میگیری خامخا دیگه از لحاظ جغرافی هم ریزه است، از لحاظ آبادی هم کست ریزه است، از لحاظ وسایل بسیار بسیار ریزه است، از لحاظ تکنولوژی بسیار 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 کلان کست گیپ است در مابین چی. خب دیگه آل وقتی که مملکت خود تمامی توقع این می بود که یار غریقس یک سوپر پاور بله که تر ملکی حمله منه او خو مطلب رنگی عراق وری دیگه یار مطلب رنگی ونزوئلا وری دیگه مطلب ونزوئلا خو بسیار شورت کٹ بود دیگه کو کم از کم عراق بر از عراق کده کم زیاد مطلب ریزیست کنه، لیکن مسئله بود که این کست جلدی چپا میشه، این امکانی مطلب ریزیست کدوش کست نبودن، لیکن مو کست مینگرنی دنیا کست بسیار زیاد حیرت زده میشه. از خاطر چیز حیرت زده میشه که او ملکی که نه ایر فورسی سی داره که دفاع نمیتونه جاز خود بال نمیتونه جازا که ما خود درو خودشم پیچیم خو میگن که مقابله نمیتونه خود تقریبا حساب کنو که ایر فورس نان اگزیستنت است دیگه و دیگه ایر دیفنس خودون که یک دانه جاز رم دبل ایران کستن نزدن دیگه. خب مطلب شسته که تو ایر دیفنس تقریبا نداره و ای که مطلب شما میگن که مطلب دروناره که دبال میزنه یا ای که مطلب ریسنتلی یک دو آیل تانکر که مثلا کسته دبل عراق که چیزشته ای کسته زیر درون شده، او درونایی که اونار کسته لویترینگ اینا کسته میونیشنز مگه مطلب یک درون است بله سرزو کسته کیمرا لگیده کیوں کست ذرد ریڈار کست نداره، ذرد گو ریڈار سیستم نداره، درونه دیگه تو فایر نی درون کست بالمور او قچیم خو مطلب کیمریش کست ویزیبل کست تور مینگرنه بزو کست فالو منه بزو کست میتنه بینگرنه دیگه. آلی قصد درونارم که اینا کست کی زدن زیادتر ازی کست زیری ازو درونی دیگه کست زده شدن، مطلب درونای امریکا که ملاور میشه یا درونای اسرائیلی کست اینا زیری ازی درون زده که درون کست دسرخ کیمرا داره یا حتی جاز کست اینا زده. پس در اینجا کس رولی درون است، یعنی دیگه ایر دیفنسیزی که ناکام شدن، ایر دیفنسیزی که بسیار اکسپنسیو بودن چیزا بودن اونا ناکام شدن، لیکن ایر دیفنسی که بنیاد چی بله درون درو کس درو کامیابی عمل و علاوه زو کس ای درونایی که مطلب بله کشتیا کس حمله مونه، درونایی که بله ایر بیسیز حمله مونه، درونایی که درو اوتلار کس که درو تارگت مونه، درونایی که مطلب بزنس سنترز را مونه، درونایی که درو ایرپورت که مونه، مطلب اینجی رول کی درو کٹر رول کی درو ادامونه یا حتی کی درونی کی ایر دیفنسی سیستم را کست درو میزنه، رادارا را کی درو میزنه، تمام از نا کست درو درون است. پس درون کست چر کی ارزان است و دیوم کست جور کدوشی آسان است و از او کدم
پوت کدوشی ترانسپورتیشن چی و از او کسته کی یوز کدوشی زیاد ترینینگ د کار نداره چر که تمام چیشی بالکل ساده است امزو خاطر کسته ساده است ارزان است جور کدوشی جور مینتین کدوشی یاد دادوشی چیزا کدوشی دیگه امزو خاطر کسته ای دموکراتیک است. دموکراتیک یعنی است که ملکا هم هر ملک افورد میتونه چای که ریزه کٹا تمام ملکا کسته افورد میتونه ملکا بیل کی گروه ها کسته درو کسته اتا کی افورد میتونه یعنی ریزه گروه ها هم کسته ایرا افورد میتونه بس امزو خاطر کسته ای یک وایلنس کی مطلب یک زمان تو باید یک طاقتور ملک مو بودی کی مثلا تو کٹا جازا می داشتی و ایرپورٹ می داشتی و بیس می داشتی و میزایل می داشتی و وغیرہ می داشتی یعنی تو فل کٹا بجٹ می داشتی فل کٹا آرمی می داشتی فل کٹا چیزا می داشتی که وایلنس بکدی دیگه آلی او چیز کسته درو دنیا ای کسته چینج شده یالی کسته تو میتونه فل ریزه گروه ها کسته ریزه ملکا کمزور ملکام کسته و درونه داشته باشه که اکسپنسیو هاردویر کسته یا اکسپنسیو بیسار کسته و نارم کسته چیزا کنه مقابله کنه و ای اهمیت ازی برای چیز است اهمیت ازی است که دنیا کسته دیگه نمانده او دنیایی که د مابین چی یورپین پاورز کسته امات روی سمندرز کسته که مشنریز خور او مشنریز شی امات یا مطلب مذهبی مبلغین چی و زوار شی و فوجی شی و اکسپلورر شی که میماد راحتی کسته دیگه ملکار کالونایز میکرد او دور کسته نمانده ای دور درون است که اگر تو فر مثال قد کشتیای کټ کی مای قد فوجی مای قد مشتری مای قد چیزا کی مای این طرف هم کسته مردما کسته درون میتونه داشته باشه مردما کیو کسته میتونه کشتی رو ده میتونه ایر دیفنس ده میتونه جاز رو ده میتونه بیس رو کسته ده میتونه آدمایی که دا تلاش تا اونار کسته ده یعنی د دیگه زبان کسته دی و یک زبانی که یک ترند که میخواد دوباره ریکالونایزیشن چون یک دوری بود که مطلب کالونیل پیریड بود نه دیگه که سیټلرز میواد کسته نیټیو پاپولیشن ختم کو سیټلرز بایا آبادی رکنه مثلا کسته تو یک نو ملک کسته تو جور کنی دیگه او دور کسته اوور شده او دور چیز کسته در اوور نه اور کسته درون د نوان یک ټول برای ریزिस्टेंस اگینست ریکالونایزیشن یعنی اٹمپٹ ریکالونایزیشن کسته او کامیاب نموشه من از دنیایی که درو مو درو پیشیم خب میگن از خط و خالش کسته درو روشن میشه در نظر از ما کسته ای بسیار ایمپورتنت ترند است چرا که مردما جنگ را کسته لمحه بلمحه منیت بای منیت مون یار یعنی قص بیسین جز داشت قص جازین زده شد ای قص شد ایتر شد ای چیزار کسته مردما پیش کو اینه اصل ای گبر نمگه ای گب کسته د گلوبال لیول مره چرا که مردما تمامیش کسته ابزرو منه و خاص طور پر منه گلوبال ساوت کسته مردمایش کی اگینست هژمونی است اگینست چیز است این چیزا که اونا کسته که توغمنا اونا کسته بسیار زیاد انسپایر میشه خب ما امیر کسته کم دیگه مگر مری اجازه بدین بخشش باشه ما روز است شما شاید اوسیلیشن بوره این ویدیو میتونه کم دراز شونه لیکن ما میخوایم کم استریچ کنم و یک اکسپکت دیگه زیرم کسته که متعلق دزی است اورم برای شما کسته بیان کنم و ایسی ترسته که تا پیش ازی که مطلب جنگ ایران و اسرائیل و امریکا کسته استارت شونه تا این زمان را کسته مردما امید کسته طرفی چین بود چین کسته د عنوان ازی که مطلب یک انتی هژمونی کسته که مطلب یک هژمانی که د اینجا بود مثلا امریکا بود یک سوپر پاور که اینجا ماده د اور کسته چین کسته ریزیست میکرد لیکن چین کسته د دو دنیا کسته ریزیست میکرد یک دنیای تکنولوژی کسته که تکنولوژی کسته بسیار تیز چیزام کد شما خودشم خبر استین شما دوباره دارک فکتریز چین کسته درو میشنوین که حتی که امریکایی که مطلب مور اونج که تو من ما تمامیش کس د فارسی میگه انگشت بدندان کس من بسیار حیرت زده میشه میگه یار اینا بسیار پیشرفته مو قد از مقابله کدو شاید مو نتنی چرا که او دارک فکتریز خاطر ازی که اونا تمامیش کس زیرو روباتس کس میچله منیزو کس انسان کس کار نمونه بزمزو خاطر کس رفتاری پرودکشن از نا کس بسیار تیز است و انرژی افیشنسی از نا کس بسیار زیاد بال است پس امزو خاطر اونایی که مورمش توغمنا مایند کسته بسیار زیاد ورخطا میشه خوی از دنیای تکنولوژی کسته و دویم از لحاظ دنیای اقتصاد کسته چرا که او اکسپورت کسته بسیار زیاد من قرضه کسته نداره و درو تلاش منه که مثلا کسته یوان را کسته
بگره او را د عنوان ریزرو کرنسی کسته، مطلب د جای ډالر کسته بیره یا کم سے کم د پالوی ډالر کسته یک ریزرو کرنسی سنترال بینکس د منی دنیا کسته جوړ کنه، یعنی د دنیای اقتصادم کسته درو میخای کسته مقابله کنه. ای دنیا هم خاطر مردما که درو تو مکد مردما هم گوتیار اگینست هجوان کسته چین کسته درو مور و امید مردمای کی مطلب خاص طور پر ما گلوبال ساوت را کسته گپ شمیزدم گلوبال ساوت کسته لیدرشپ چین را کسته بریزی کسته منیش توم کرد. لیکن یک مسئله اینجاست، یک مسئله خودم خبر است که تا دوران کولد وار که بود اینچ کسته دنیا کسته دو قطبی بود و در مقابل مغرب کسته یک رزिस्टेंस گروپی که بود او کسته د سربراهی لیفت لینینگ گروه ها بود، یا ای تر بود که کامونیستا بود و سوشلیستا کسته بود و لیفت تینکر کسته بود که اومده تمام معاشره است موضوع پیشن دواریزی کسته مطلب دیسکشن کردی. خودم خبر است دیگالی ما ریپیت همون میشم و هیچ زار قصار خبرین، لیکن مجبوری که مثلا رفرنس به خود سوویت یونین کسته میده شد و روس کسته رفت دوباره طرف تردیشنل کسته تردیشنالیست رشینز کسته، یعنی امو تاریخی که مطلب د دوری زار بودن د دوری کی او زمان کی بادشاہت د منی روس بود واپس طرف موضوع که مطلب رو جهان چی واپس طرفی مذهب کسته طرفی نشنالیزم روسی کسته طرف ازی که مثلا تو یک زار بود یک تاریخ داشتی یک او چیزا کسته، یعنی مطلب طرف تردیشن کسته طرف روایت پسندی کسته چیزا کسته روس رفت بس او کسته چیکار نکی او یک رزिस्टेंस که تو طرف مغرب داشتی او کسته از مطلب حساب کنو که او از بین کسته رفت رولی روس کسته ما بین و چینم خودم خبر استن که گورنمنت کسته یعنی د حکومتی سطح کپیټالیزم کسته اختیار کرد، اگرچه مطلب حکومت کمونیست پارتی است دبلی حکومت چی، لیکن دولتی امی کپیټالیزم دولتی کسته ای کسته د منیزو کسته چیزا گرفته خودم خبر استن که تمام کارخانه کی رن و بازارات چیزا نه ای د سربراهی دولت کسته د مابین ازی مشه بزمی که مطلب تو یک حکومتی کپیټالیزم کې د مابین چین است دیگه ایم کسته حساب کنو که ٹھیک ہے مطلب از لحاظ ٹیکنالوژی از لحاظ چیزا کسته رزिस्ट همونه، لیکن از لحاظ ثقافت از لحاظ فرهنگی و از لحاظ سیاسی که است یک سیاسی فکر که است ما اینجا درو گپ میزنیم، یعنی یک ایدئولوژیکال یک نظریاتی والا که است یک نظریاتی و یک ثقافتی یا یک فرهنگی رزिस्टेंस د مقابل مغرب که است بالکل د منی دنیا که است ناپید بدن. واحد ملکی که مطلب که است د اینج خود که است که نگاه کداد که است و ایران است و چه خاطر از ایران است که ایران است خود یک یونیک بسیار منیزی کست یک یونیک پرسپکتیو در خوی علو قصکت طاقت مثل چین خونیه مثل روس خونیه که مطلب چیزا کنه مقابله کنه، لیکن او کست از خود خو یک لوکل دیگه مطلب ریجنال کست گفته میتونیم، لیکن گلوبال نیه دیگه مطلب یک نظریه شی یک فکر شی یک ایدئولوژی که در او خودشم خبر استن ده حد شیعیزم کست محدود منیزی کست محدود بود دیگه نه بازمزو خاطر ما میخواست مثلا بالکل یک ټوټل یک علیده ټاپک د باره ازی که مطلب صفویه آمد یعنی صفویدز arrived ما کسی میخواستم بریزی کسی جور کنم، لیکن بس ما اور فی الحال گفتم ما اور کسی در گذرنم فی الحال تو ارلی است بیل ای دست جنگ کسی ختم شنه و زباد موتوخ کنی نو حکومت ایران مایا او کسی چی پالیسی اختیار نه و اینا کسی ای تبایی کشیده قدرنا چطور دیل نه اکانومی چطور ریبیلد منه دوباره کسی چطور طرفی چیزی خمیگره او باید کم بشنی کم صبر کنی تا رویه ازنار مزید باید توخ کنی کم خد و خال ازو کسته مزید واضح شن باز مو کسته گفته میتونه که آیا صفوی تو کسته یا صفوی نیو صفویزم کسته و ریسرجنس که شده یا نشده او رگه تا هنوز کسته زود است بازم خاطر کسته ما گفتم نه بریزی کسته مو باید کسته کم صبر کنی. خب به هر حال دمنی دنیا کسته یک خلا کسته بود یک گیپ کسته بود و او گیپی یک نظریاتی رزिस्टेंस کسته یا اگینست هجمان کسته یا ای تر بوگی که یک ثقافتی گیپ کسته یک ثقافتی خلا هم کسته د مابین ازی کسته بود. خو او خلا را کسته چرکی ایران د منی اسپاتلایت آمد و او اسپاتلایت کسته رو منیت بای منیت است این مستن کسته خودم خبر استن که مردم تمامی زیرا سلفون خسته استعمال نه بس سلفون کسته سوشل میڈیا سلفون است بس ای کی مطلب جنگ مشایخ مطلب ایران د منی اسپاتلایت آورد بس یال پوره دنیا توجه طرف ازی مرکوز کده و انټرپریټیشن کی مشاھدہ منی هر ملک د هر زبان کسته درو مش ترکا بلیزی درو گب مزنه عربا درو گب مزنه چینیا گب مزنه
اسپانیایی زبانی منیزی گپ زدم شه، روسی زبان منیزی کسته گپ زدم شه، خلاصه د هر زبان دنیا کسته درباره زی کامنتری زدم شه و گفتگو شه و تمامی مردم چیزا که مونه ای کسته حساب کن یک فری ادورتایزمنتی، یک ثقافت ره، یک نظریه ره که مطلب ایرانیا داشتن و اون ثقافت و نظریه بسیار کسته محدود کسته ده حد ایران بدن و او کمیونیتیزی که مطلب کسته یا شیعه فیت رفالو که مکدن یا که مطلب از انقلاب ایران کسته کم متاثر بدن ده زو حد کسته نا کسته محدود بود. لیکن یالی که دبلی اسپاتلایت ماده ای کسته درو اکسپلوژن شما شما نمگو که مطلب مردما کسته چیزا نه مردما ما شیعه مشه نه میر گبر ما کسته درو نمیزنم یا ای گبر ما بزنم که اونا مطلب یک سیاسی چیز ایران درو قبول نه، لیکن این طرز که اونا یار تو یک خالی جگہ کی مطلب برای یک ثقافتی جگہ کی بود، یک نظریاتی چیزا بود، مطلب مردمار کسته ایز ان الٹرنیٹیو فی الحال کسته اورا چیزا کسته فی الحال کسته اور کسته مطلب آمادن دیگه مطلب حساب کنو که لیڈ شیر کسته درو ایمونه مطلب شاید یعنی کسته بهتر وردینگ کسته بریش باشه. خب تی شد یک گوشش کسته بخشش باشه دوستا کسته ویدیوز ما کسته درو میخواد دور دراز نه تقریبا 25 منیت شده آدیو بخشش باشه نچر کسته ویدیو نیست. خب منال مو کسته مورد بخش دویزی کسته بخش دویزی کسته ما گفتم که یک جنریشنل چینج این پرسپشن کسته شده. خب این جنریشنل چینج این پرسپشن منی کدام دنیاش دی کسته منی مردمایی که اهل سنت هستند زیادتر کسته در مابین ازی شدن. خودم خبر هستین که پیشنه چند دهه کسته سعودی عرب و امارات و قطر کسته بس دزی پیشنه 10 سال زیادتر قطر و امارات کسته بسیار زیادتر اگریسیو کسته نسبت د سعودی عرب کسته اینا کسته د منی پوره مسلمان ملکا کسته د حسابی هزارها دنه کسته مساجد جوړ کدن، مدرسه کسته جوړ کدن، اسپیتالا جوړ کدن، خیراتی اداره کسته جوړ کدن دیگه ملاحار کسته نا پیسه ددن بریش کسته دیک انفراسترکچر بسیار یک هیوی انفراسترکچر جوړ کدن. اگر ما مطلب ما یک زمانی که د بلوچستان که ما مطلب ټریول میکردم رفتم دیک طرفی اسلام آباد رفتم چند فلاور رفتم چند کراچی رفتم ما ایران میشدم از منی بلوچستان که ما که تیر میشدم منی ریزه دیهاتا منی هر جای کسته تو کدی که جندای جیوایی لگیده د منی علاقه بلوچا کست د بابین علاقه چیزا کسته تو کدی که هر جای کست یک مسجد است او کی مدرسه است او جندای جیوایی است او منی غټ علاقه بلوچا کسته ملاهای او غنا کسته درو شور مخرم ما کسته بسیار برز ما ایران شو چر کی ما د منی کالج ما میخواندم وقت کلاس فیلوای کی دشتیاقت بلوچای کی مطلب ما داشتم بسیار لحاظ سیاسی اورنس از نکسته بالود و ای چیزا کسته مابین چی بود کیار بنی بلوچستان کسته دراو یک مذهبی چیزا کسته بلیز بالوش، لیکن باوجود وخ مطلب یک حد گبی استودنت آود، لیکن وقت که ما د منی عملی تو د منی جغرافیه کسته د بلی سرزمین کسته کی تو را میگشتی ریزه علاقه بلوچا کسته توم کدی کی مسجد است کی مدرسه است از منیزو کی برو بدرمش توم کدی د افغان است توم کدی کی علاقه فل غټ بلوچ است د مامین زو کسته توم کدی مولویش کسته برو بدرمش طالبش کسته برو بدرمش توم کدی لوی پیش چیزی کسته قافتاوی گرفته درو وضو میگرفت توم کدی کی افغان است و افغانای تبلیغی تو که اگر زیر ترین سفر میکدی یا زیر بس که سفر میکدی هر جای که توم کدی د هولی ترین کسته جای نماز اوار است و قد بدنیا و قد لوٹا و قد چیزی خمادن د هولی چیزا کسته نماز میخوانن مطلب کی ای سنت کی چیزا کسته استادام شد توم کدی کی ټوله مردما د بلی ریلوی پلیټ فارم کسته جای نماز خو چیز کی مطلب پټو اوار کسته اونش کسته نماز خواندو است و شمو خودم خبر است که تمام کلان ترین تبلیغی اجتماعات کسته د بینی پاکستان کسته مشد و همو تر کسته د بنگلاديش کسته همو تر کسته د انډیا و ای کسته مطلب د منی افریقی ملکا هم کسته و حتی کسته نه د منی ملکای مثل اندونیشیا و ملیشیا و جایم کسته یعنی یک بسیار ایوی اینوستمنت برای کی انفراسترکچر کسته بیلد کنه مدینوان مسجد و مدرسه و غیره کسته و مردمار یک بسیار کلان گروپی ملاحار کسته نه تربیت کنه کی د مابین زو چیزا کسته
و ای کسته و نه صرف کسته مطلب از لحاظ ثقافتی فرهنگ از اون مردم را کسته بدلی کنه. خو یک وقت که تو مذهبی مردم را رادیکال مذهبی تبلیغاتی که تو مونی تو خب نیتیو فرهنگی بنیادی از اون مردم را خود تو بنیاد ریشه شرکند دیگه. همسو خاطر مو میگن که بسیار کلان فرهنگی تبدیلی آمدد آل خود دیگه جارو قزمو زیاد محسوس نمونی مود منی اوغو منی بلوچ کسته که گرد بردن بسیار شدید فرهنگی تبدیلی ها کسته در مابین مردماش داد و منی بین زو مرکزیت زو فرهنگی تبدیلی کسته شیعه فوبیا بود، یعنی خوف از شیعه کسته، یعنی ترس شیعه دیگه. حال شما خودشم خبر استین چی گبا کسته پیلام شه، شما خودشم خبر استین دیگه. حال ما اگر بگم شاید کسته ریپیت میشه، لیکن یک چند تذکیره شرکسته لازمی است که ما بگی شما شنده باشین که میگه یار شیعه کسته از یهودی قدم کسته خطرناک اول باید کسته مو شیار کسته باید از بین ببری، یا میگه یار شیعه و یهودی کسته اینا درو منیخ گیم بازی نه، اینا اصل منیخ جنگ نمونه. مقصد از ناست که نامزو چیزا کسته یک گیم منیخ مونه که یار موقع دیگه کسته دشمنی، لیکن متوامی کسته خالی اردوش کسته اهل سنت رمیز نه، یا خالی کسته مسلمانان مخ یا ایرم شما شیندین که میگه یار شیعه کسته خونی اولاتای ریزر کسته و چی مونه که معلوم نه منی شربت چیکار مونه که زول جنان خلاصه کسته شما تبلیغیات کسته بلیش خبر بدین. و یک شیعه فوبیا که ما لفظ میزنیم یا خوف از شیعه که مطلب استوام زیاد خطر کسته موبایل شیعه دره کسته ایرش مو کسته بسیار شنیده بودین. و ای کسته بنیادی دیگه مطلب مقصد دیگه بز مسته که اموتا که ما دوباره خود ریپیت نو که فرهنگای بنیادای فرهنگی اصیل که در اینوانی اگر هزارها سال نبود برای صدها سال بنیادای فرهنگی او غو بلوچ و پنجابی و سندی و بنگالی و اردو سپیکینگ و این مردم کسته که بودن این بنیادای از نار کسته درو اینا کنده کردن، خاص طور پر منی افریقا کسته مو کسته میگه. و یک مطلب یک حصه شو دوم نه حصهش کسته دینوان وایلنس کسته خودون چون خبر استن که منی پاکستان کسته از 1985 کسته تا امروز کسته یک سلسله وایلنسی که در خلاف شیعه کسته در مابین کمیونیتی هایش که در مابین نزدیک کسته آذر بسیار بسیار شدید شد که آبادی آذر بسیار کم بود و یک فوکست چیزا کسته تارگت کیلینگ خلاف آذر کسته استعمال شد برای 20 سال کسته بسیار بسیار کسته نه صرف در مابین کویته شد خودم خبر از آدما کابل هم کسته مرکز کسته جور شد دیگه یک لاین فایر کسته چیزا کسته گلف استیت کسته جور کده بود دیگه خاص طور پر در من ساوت ایشیا کسته در مابین خاورمیانه کسته و در مابین افریقای شمالی کسته ای بسیار بسیار کسته در شدت چیزا بود. خب لیکن مسئله است که ای پیشنه جنریشن کسته، یعنی پیشنه جنریشن سنیا کی او مردمایی که مثلا امی مطلب یال فیلال مطلب اینا باکول یاسین رسیدن مردمایش است نه، یا مطلب اونایی که میچور عمر رسیدن دیگه اینا او گروه یو جنریشن سنیا است که اینا کسته در مساجد مرافتن نماز میخواندن دیگه او انفراستراکچر که در پیسې سعودی او امارات او قطر کسته که جوړ شد دیگه نه باندې بین مسجد بور یا د مدرسه بور او مولا کسته اینا کسته برین واش میکرد تمام زی چیزا کسته. لیکن این نو نسل سنی کسته نو نسل اهل سنت کسته، یعنی نوجوانا از نکسته تمامی از نکسته د دیس سیل فون است تمامی از نکسته د دیس از نکسته سیل فون است و اینا کسته قد سوشل میډیا کنیکت است و سوشل میډیا کسته کنزیومر عالم منی سوشل میډیا وقت که جنگ که شد دوابین از جنگ یک کلیپی که برو بدر میشه، کلیپ چند ثانیه‌ای کسته یعنی چند سکند ور یک کلیپ است یا یک منیت ور یک کلیپ جنگ بال میشه که مطلب از نشون د درون عمله میشه یا میزایل کسته که دما بین زو میشه دیگه. یک زمان است که پیشنه جنریشن اونا کسته تو میتنی صدها گنته کسته تو سرمن گوش کده باشی یا تبلیغ کسته یا موعظه مولوی کسته توش تباشی دا موعظه کسته گوش کده باشی پیشنه جنریشن میگم. نو نسل کسته و اینا کسته که ای کلیپای چند سکندی که توغمونه ای کسته پرسپشن از نار کسته درو بدلی مونه دیگه. او سرمنی چیزا کسته او موعظه مولوی او تبلیغای مولویا که مطلب د خلاف تشیع کسته که اینا مکد ما نمیگم اثرایش نیست ای اثرایزی کسته مومنه، لیکن منیزی کسته نو جنریشن کی کلیپار که درو مینگرنه او تمام زو انفراستراکچر که اینا کسته برای دها کسته جور کده بود چیزا کسته جور کده او پرسپشن کسته درو تخریب میشه او پرسپشن کسته تخریب میشه. شما بسیار زیاد کلیپار کسته شما کسته اوش منین از اهل سنت که میگن نه مو کسته
کسته مور غلط تبلیغ شدت که مطلب بابا گویز مور شدت که مطلب شیعه کسته بریز مو خطرناک است، شیعه کافر است و غیره و غیره کسته، مطلب نفرت د دل از نبری اهل تشیع کسته که جور کده بود. نو نسل چی کسته درام گن نمو کسته اولتا خیلی چیزار پڑاو نمونی چرک مو درو پیش چی مو خود کسته درو مینگرنی دیگه یک کلیپای یک منیتی یا چند سیکنڈی کی از منی جنگ کی مایه که درو منی سوشل میڈیا درو مایه او کسته اثر زو گنته ها موعظه مولوی که مطلب د خلاف چیز کسته کی گب مزت ازو کده وزن ازو کسته بسیار زیاده چرکی د منی بین انگریزی هم استنه که مطلب مگه یک پیکچر کسته یا یک فوٹو کسته یا یک تصویر کسته از 1000 دنه ورد کسته از 1000 دنه لفظ کسته او کسته زیادتر است دیگه مطلب تو یک دنه فوٹو تو منی یا آدم است که هزارا دنه ورد لکای نکی مطلب فوٹو ڈسکرایب کنه او دیگه او ډسکرپشن ورډینګ کسته د مقابل برابر ازو فوٹو کسته نی است بس همزو خاطری ویدیوهایی که درو برو بدر مشه اینا کسته درو او پرسپشن کسته چینج پرسپشن کیر چینج نه پرسپشن نو نسل کسته پیشنه نسل اونا کسته ما بین مسجد مدرسه مولوی کسته درو اونا را موعظه کد نصیحت مکد و اونا کسته یک شیعه فوبیا درونان منیز نه جور کد یک نفرتی از یک نفرت د ما بین دلایز نه کسته درو کشت مکد لیکن نو نسل کی سیل فون و سوشل میڈیا کسته درو نکینا درو ریل منٹ بای منٹ کسته که درو حقایق که درو مشه یا تبدیلیایی که درو انجام شه اونار که درو تو منه اینا از خود یک نو پرسپشن میگیره و اینا کسته گوشه نرمتر در بین دل خو برای تشیع داره دیگه ما نمیگو که مطلب منافرتی که ما بین شیعه سنی قصدی اندختشته او کسته از بین موره لیکن اونا کسته نرم میشه اینا کسته درو تخریب میشه ای وال اف برلین که دا اینج بود او کسته درو کسته چپا میشه و این کسته در نظر از ما یک بسیار بسیار اهم تاریخی ترند است خو علی توخ کنی یک واقعا کسته اینا خمشنه از بعد نو واقعشنه مو توخ کنی که مطلب این کسته تاچی قدر کسته پیش مور برحال ای پرسپشن یک بلوگ مردما کسته چینج شده و پرسپشن کسته درو چینج موشه و ایره کسته شما هم دبلی سوشل میڈیا کی کنزوم منین شما کسته مشاهده منین کسته ایر شما د مابین عربی ملک اوش منین د شمالی افریقا اوش منین د منی ساوت ایشیا کسته لیکن است تمام زیاد امپکت زی د نظر از ما منی ساوت ایشیا است از بعد د مابین افریقا است از بعد کسته د مابین عربی ملک خاص طور پر د مابین گلف ملک است. خب بخشش باشه دوستا کسته کم دور دراز شد ما روزم است شاید حوصله‌شم چیزی نداشته باشه لیکن به نظر من این دو تاریخی ترند کسته بسیار اهم است که اردوزی تاریخی ترند کسته بله معاشری ازرم کسته سرانداز شده دیگه ما مزید کامنتری بله ازی کسته نمونم به هر حال ما کسته وقت مرد گزای نمونم دوستا اگر شما گو سوال دارین نگو خیال دارین حتی گو تنقید دارین و یا ای که مطلب شما قدازی کامنتری که امروز ما کدوم یا مطلبی چیزر کی ترندار که ما درو ترندای تاریخی که ما درو پیش مگم اگر شما قداز نه اختلاف دارین مگی نه یار تو کسته غلط مگی ای کسته بعد ای ترند است اینی بعد اینی الټرنیټیو اینی ترند کسته درو میچله ما خوشحال میشم که ما کسته بشنو ما مشتاق که ما کسته بشنوم نظریه شمارم کسته دوستا کسته تانوز را مصروفیت از ما است بعضم کسته ما همزو خاطر مجبورم که در صورت وایس ریکورد که هر تیم که حوصله خواندو نبود حوصله کار نبود یک گوتیم که چیزا بود یک خیال هر کسته قد شما در صورت آدیو کسته شیر منم ما زیلی از کسته معذرت میخوایم که کسته فایل کسته تصویری نی است یا انتم در صورت ویدیو نیست و شما کسته صرف گوشن نمزی خاطر کسته ما از خاطری مصروفیات ما دیگه این معذوری از مرکز شما قبول کنین. خب دوستا کسته برای صحت شما کسته برای عافیت شما کسته برای امن شما برای خوشحالی شما کسته در ماه مبارک رمضان کسته برای تمامی قوما کسته برای تمامی دوستا کسته برای تمامی انسانیت کسته دعا گونم و امیدنم که مو یک دنیای داشته باشی که مابین ازو جنگ نباشه فساد نباشه منی دنیا امن باشه و یک دنیا باشه که مابین ازو سیاه و سفید و زرد و سرخ و ریزه و کټو و چاغ و لاغر و زن و مرد و تفریق کسته مابین مردما کسته زیاد نباشه ما کسته برای تمامی انسانیت کسته یک آرزوی برابری خوشی امن کسته برای تمام کسته منم قدم زیگف کسته شما اگر روز تیم تو غنین روز خوره روز شم خوش اگر شاو تیم تو منین بخشش باشه اگر روز تیم گوشنین روز شما خوش اگر شاو تیم گوشنین شاو شم خوش یک جهان تشکر.